از طریق دوزه نتایج که بر پایه‌های نمودهای اجتماعی ایجاد شد، نخستین نمودارهای طرح راهبردی سراسری بخش فیرفکس مسیر پرهیجان برای آینده مشترکمان، همچنان که با وان فیرفکس همکاری می‌کنیم تا کیفیت زندگی کنونی را در حالی که دسترسی برابر همه به فرصت‌ها را ترویج می‌کنیم حفظ می‌نماییم. فرصت‌های فرهنگی و تفریحی، آینده‌ای که همه مردم آگاه و قادر باشند تا در هنر، ورزش، تفریح و فعالیت‌های غنیسازی فرهنگی مشارکت نمایند. فرصت اقتصادی، آینده‌ای که همه مردم کسب و کارها و مکانها شکوفایی اقتصادی دارند. دولت با کفایت و ثمربخش، آینده‌ای که در آن همه مردم باور دارند که دولت منابع را از روی مسئولیت مدیریت می‌کند، پاسخگوی نیازهایشان است، خدمات ویژه‌ای را ارائه می‌دهد و از آنها عادلانه نمایندگی می‌کند. توانمندسازی و پشتیبانی از ساکنان آسیب‌پذیر، آینده‌ای که در آن تمامی ساکنان آسیب‌پذیر برای زندگی مستقل تا رسیدن به بالاترین سطوح‌های خود توانمندسازی و پشتیبانی می‌شوند. محیط زیست، آینده‌ای که در آن همه مردم در محیط زیست پایدار و سالم زندگی می‌کنند. سلامتی، آینده‌ای که در آن همه مردم می‌توانند بالاترین سطح سلامت و رفاه را به دست بیاورند. زیست‌پذیری خانه و محله، آینده‌ای که در آن همه مردم در جوامعی که بسترساز تجربه زندگی ایمن، لذت بخش و مقرون به سرفه زندگی می‌کنند. تحصیل و یادگیری برای تمام عمر، آینده‌ای که تمامی مردم در هر سطح زندگی از فرصت‌های یادگیری فراگیر، پاسخگو و در دسترس بهره می‌برند و آنها را قادر به رشد و شکوفایی و تعالی می‌سازد. تحرک و حمل و نقل، آینده‌ای که در آن همه مردم کسب و کارها و کالاها می‌توانند از راه شبکه جاده‌ای، پیاده‌روها، مسیرها و گزینه‌های جابجایی برخوردار از طراحی و نگهداری مناسب به شکل کارآمد، مقرون به صرفه و ایمن در سراسر بخش و فراتر از آن جابجا شوند. ایمنی و امنیت، آینده‌ای که همه مردم در خانه، مدرسه، محل کار و اجتماع خود احساس ایمن بودن داشته باشند. لطفاً پیشرفت ما را دنبال کنید و نظریات خود را با ما در سایت fairfaxcounty.gov/strategicplan/ شریک سازید.